سلام دوستان عزیزم، به یک برنامه دیگه از میزه گرد ما خوش اومدید. همونطوری که میدونید من مرضیه سمایی هستم و به همراه هم... سلام، خیلی خوش اومدین. من فرشادم، به شما خوش آمد میگم. امیدوارم در یک روز قشنگ بهاری شما روزگار خوبی رو تا الان گذرونده باشین و اوقات خوشی رو پیش رو داشته باشین. ما همونطوری که میبینید منقلمون رو جابجا کردیم. این منقل قابل انتقاله، یعنی میشه تکونش داد به هر کجا. زیرش چرخ داره. بله، هر کجا دلون میخواد منتقلش کنه. ولی خب قرار امروز براتون نون داغ و کباب لقمه خوشمزه طبق دستور ایشون درست بکنن و نونم من درست بکنم. ببینید که چه میکنیم. در خدمتتون هستیم. بریم که شروع کنیم. خب ببینید این گل خوشگل ما اومد اینجا و همونطوری که میبینید یه دونش داره از بین میره، ولی من جداش کردم. ولی به جاش ببینید همچنان قنچه های مختلف از جاهای مختلف میان بیرون. یکی از عزیزان گفته بودن که گلدونشو عوض کنید و این ریشه ها رو بدید داخل خاک، ولی همسر من میگن این نوع گل ریشه هاش داخل خاک خفه میشن، نمیشه. برای همین دیگه من هنوز شهامتشو ندارم که گلدونشو عوض بکنم. چند سال این گل زیبا ما رو همراهی میکنه. واقعا ببینید چه جلوه ای داده به اینجا. برای درست کردن نون، چون مقدار کمی نون میخواییم درست بکنیم و نونمون میخواییم تازه باشه، من دو تا پیمانه از این آرد و خمیر میکنم و خمیر مایه یا همون یست و یه توک قاشق، چون مقدار آردمون کمه. یه مقدار خیلی کم نمک بهش اضافه میکنیم و حالا کم کم بهش آب اضافه میکنم. بقیه آبمون رو بهش اضافه میکنیم. روشو میپوشونیم و میذاریم برای مدت 2 ساعت که خمیرمون آماده بشه. این سماور رو سس گوجه فرنگی ببینید بهش زدیم. ببینید که آیا با سس گوجه فرنگی رنگش عوض میشه. ظاهرن که خیلی رنگش باز شد. باید یه چند دقیقه بمونه و همینطور حالا تا ببینیم که جواب میده یا نه. حدود 2 کیلو گوشت داریم. مقداری که نمک بخوایم بزنیم، ببینید نمک رو الان من حدود 2 قاشق غذاخوری به این نمک زدم. میزانی که من فلفل رو در نظر گرفتم یک تقریبا یک قاشق مرباخوری پر هست فلفل سیاه به صورت پودرش بهتره، چون بهتر مخلوط میشه. و بعد موردی که هست، ببینید در کباب لقمه یا کباب کوبیده ما اگر میخوایم میزان بیشتری پیاز مصرف کنیم، باید پیازمون آبش کمتر باشه. پیاز باعث میشه کباب ما ترتر بشه، پوکتر بشه. من اصلا و ابدا با اضافه کردن جوش شیرین به هر صورت مخالفم در هر غذایی. و برای همین منظور، به خاطر اینکه غذای ما، کباب کوبیده ما یا کباب لقمه ما پوکتر بشه، ما پیاز بیشتری مصرف میکنیم و پیازتون اگر بیشتر بشه کبابتون میریزه. پس چه کار باید بکنیم؟ پیاز رو حسابی ما گذاشتیم توی میکسر. ببینید پیاز برای هر کیلو 3 تا متوسط و اگر بزرگی 2 تا. پیازمون رو حسابی میکسش کردیم. ببینید آب پیاز رو تقریبا، نه کامل 100%، ولی آب پیاز رو میگیریم. و چطوری آب پیاز در بیاد؟ اگر شما پیازتون رو
رنگ میکس کنین و بذارین حدوداً 20 دقیقه توی همون ظرف خودش بمونه، این پیاز آب میندازه و آبش در میاد به این صورت. الان ببینید چقدر آب در اومد از این پیاز. اگر ببینید الان من این پیاز رو به این اضافه میکنم و بعد نکته بسیار بسیار کلیدی در کباب لقمه، ما بایستی حتما گوشتمون سه چرخه باشه، یعنی سه مرتبه این گوشت رو من خواستم که چرخ کردم. و بعد ما این کباب رو ببینید تا اونجایی که میتونیم و انرژی داریم ما بایستی میکسش کنیم. ببینید ظرف بزرگترم من آوردم که بتونم من این رو حداقل یک ربع ماساژش بدم. اگه خاطرتون باشه کباب کوبیده های قدیم خیلی خوشمزه تر یا لقمه خوشمزه تر بود، به خاطر این بود که حسابی ماساژش میدادم. ببینیم این کباب وقتی ماساژ میخوره دیگه نمیریزه. نه، موضوع ما هم ریختنش تنها نیست، موضوع خوشمزه تر میشه. این پیاز و گوشت حسابی با همدیگه مخلوط میشن. بالا ببینید چقدر این کباب چسبندگیش زیادتر شده، همین به خاطر با اون همه پیازی که ما زدیم. چند تا کلان پیاز زدیم؟ ما برای این 6 تا، یعنی هر 6 تا بزرگ، اگر میخواستیم آبش رو نگیریم بایستی 4 تا میزدیم. و برای اینکه پیاز ما بیشتر باشه و کبابمون ها رو میبینید روی منقل، این کباب چقدر پف میکنه و پوک و خوشمزه میشه. این ماده اولیه کباب ما حاضره، بریم برای سیخ گرفتن. خب این سماورمون جوش اومده، این دودکشی که داره فعلاً گوجه و فلفل بزرگ، فلفلایی که توی ترکیه زیاد هست. خب مقداری رو که ما برای لقمه میذاریم روی سیخ بیشتر از کباب کوبیده است. یک دستمون هم یه مقدار آب داغ میزنیم، آب نسبتاً خیلی جوش. ببینید اول ما به صورت ضخیم این رو میاریم، بعد برای اینکه بعد از اینکه صاف کردیم که تمام قطری رو که میخوایم به اندازه‌ای رو که میخوایم روی سیخ باشه، بعد به این صورت ببینید الان من هر کدوم رو از اون یکی تقریبا متمایز میکنم به همین حالت هم که میشه، تقریبا به قول کبابی ها میگن سرتش قفل شد، یعنی به این صورت بسته شد، دیگه این کباب نمیریزه. وقتی اینطوری میچسبونیش به سیخ، تای کباب کوبیده رو انتها و سرش، وقتی که شما به سیخ میچسبونین میگن قفلش کردین. ببینین عزیزان من، اولا کباب کوبیده رو حتما جای مطمئن بایستی آدم اگر بیرون میخواد بخوره. چرا؟ چون امکان این که شما توی این گوشت چرخ کرده هر چیزی اضافه کنین هست. و شما مبلغی رو که به شما میگن در کباب که میخوان بفروشن، شما پیش خودتون دو تا چهار تا کنین. آیا این با ارزش افزوده کار و اینطور چیزایی که و مغازه در جایی که هست، نیروی کار، آب، برق، استفاده اون، آیا متناسب هست یا نیست؟ یعنی نرخ کباب کوبیده گویای کیفیتشه 100%. و بعد از اون، بعد از همه اینها، شما یک مسئله رو من خدمتتون میگم، اضافه کردن مواد رنگی به کبابه، به کباب کوبیده است، زردچوبه یا خودتون اگر توی خونه دوست دارین اضافه کنین. ولی بیرون اگر دیدین به اسم زعفرانی رنگ، اولا که اون رنگه 100%، چون قیمت زعفرون رو شما در نظر بگیرین با مبلغ گوشت که میگم خدمتتون محاسبه کنین. بعد میام چیکار میکنم؟ بهش رنگ اضافه میکنم، رنگی هم که میدونین قاتل کلیه است. پا
پس اگر من باشم شما میبینین رستوران های خیلی خوب این موارد رو ندارن و اگر اضافه میکنن و زعفرون هست میبینین قیمتش بسیار بالاتره. پس این دلیلش این هست، قیمت بالا نشان دهنده کیفیت. در همه جا اینطوری نیست ولی یکی از دلایل میتونه این باشه. ملاحظه کنیم ببینیم من ابتدا کباب رو روی سیخ به اندازه که قطرش ببینیم یک نواخ بایستی باشه شد، بعد حالا میام تقسیمش میکنم. ببینیم این سماور رو همونطوری که دیدید با سس گوجه فرنگی شستم، ولی خب مثل این که باید یه مقدار بیشتر میذاشتم، یه حالت راه راه گرفت. دم بکشه اینجا. به به به، از این کبابای لقمه تموم شد آخریشه؟ بله دیگه تموم شد دیگه، آخرین سیخ بود و همونطور که میبینید توپل مپل هم کشیدیم. واقعا دست شما درد نکنه. به به به، از این کبابای لقمه چی شدن؟ واو، حالا براتون یه چای بریزم؟ بله لطفا. عجب سماوری. چای باحال، جای همتون خالی، چای زغالی. بفرمایید این هم چای شما. دستتون نزید. قبل از اینکه بره رو آتیش بازم نگاه میکنم که کباب در موقع جابجا شدن اگر احیانا از سیخ جدا شده مجددا یه چکش میکنم. بعدم کباب ببینید تا به مجرد اینکه اومد رو آتیش بعد یکم بذارین ببینین رنگش که عوض شد باید برش گردونیم و الا کباب میریزه. یکی از دلایل اینکه کباب میریزه همینه. ببینین الان این کباب رو چکش کردیم میره بالا، این یکی هم میره بالا. خیلی خوب حالا ببینین این دوباره این یکی سیخ ما الان ببین یک اوایل کار بایستی یه مقداری بهش مواظب باشین که این کباب خودشو بگیره. بعد از اینکه خودشو گرفت دیگه تمومه. عجب چایی. من هر موقع کباب درست میکنم یاد یه شعر میفتم: عشق کباب باعث طغیان آتش است، اظهار عجز
پیش ستمگر زبلهیست. عشق کباب باعث طغیان آتش است. اونایی که متوجه باید بشن متوجه شدن من چه عرض کردم خدمتشون. به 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 از این کباب داریم چی شده؟ ببینید من کباب اصلا باد نمیزنم ها، همین باعث میشه کباب خودش ملایم پخته بشه. اون حالتی رو که بعضی ها فکر میکنن که کباب رو بایستی باد زد، اون سریع پخته میشه، پخته نمیشه در واقع، وسطش خامه، ولی اینطوری نه. کبابو نگاه کنید چقدر جالب پخت مخفخت عالی شده، عالی. به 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 از این کباب لقمه. خب این هم از خمیر ما که میخوام براتون نون درست کنم. خب این هم از بالشتکمون و خمیرمون. یکم آب میزنیم. این هم از نون بعدی. پختن نون توی هوای زیبای لندن چه کیفی داره؟ خب حالا باید دستمونو تر کنیم، یه مقدار آب بهش بپاشیم، بعد به این شکل روش انگوش بزنیم. به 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 از این نون چه کردیم؟ به به از این نون تازه کریسپی و باحال، ببینید جامل. چه کردیم؟ به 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 من که خودم از این نونی که پختم کیف کردم، شما چی؟ ببینید
واقعا باحاله، هم نرمه هم کریسپی و باحال. چه کردم؟ خیلی خوشحالم. چه کبابی واقعا، که یک کباب لقمه نامبر وان در هوای بهاری لندن و با این سماور زغالی و این آتیش باحال. واقعا جاتون خالیه، ای کاش اینجا بودین. امیدوارم هر کجا هستین خوش باشین، براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم و از نون منم امیدوارم که خوشتون اومده باشه. دیدید که چه نونی. هر سوالی راجع به این موضوع داشتین حتما توی کامنت رو بنویسین، با افتخار در خدمتتون هستم. خب حالا نمیخواییم بچشیم؟ شما بچشیم. باش یک کچون رو از اینو باید. اونم این نون، بح بح بح، چه نونی واقعا خوشمزه. ببینین چقدر کبابش آبدار و اصلا کباب آبشو ببینین، خیلی باحاله، خیلی خوشمزه شده. دست شما درد نکنه. نوش جان شما. اگر این برنامه رو مورد علاقتون بود به دوستانتون هم این برنامه رو معرفی کنید. و اگر دوست دارید که بیشتر ما توی فضای باز و در آشپزخونه تابستونی برای شما فیلم بگیریم، حتما توی کامنت ها برامون بنویسید. و همونطوری که دیدید منقل رو امروز به خاطر شما جابجا کردیم، میتونیم هر زاویه‌ای که شما دوست دارید براتون بذاریم. فقط یه کمی فاصله‌اش با تنورمون بیشتر شده. روزگار خوبی داشته باشین. شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. شب و روزتون بخیر. خدا نگهدار. ایام بکام.